تازه انگارها، ایجاد نویسندگان نهانبین و ژرف پیما، اندیشه های کلیدی در درک معنی زندگی، هستی و راستی و آیین و عنعنه های اجدادی. تازه انگارها، ظهور آفریده های نوین و بهین ادیبان فلک سیر از رادیوی فرهنگ. سلام شنوندگان گرامی، حالا خوانش بدیعی را از روی قسم دوم رمانی تاریخی سروی سنگ تومیر خواجه در قرائت مؤلف بشنوید. آغاز گفتار دوم. عزا به جای بزم. دو هفته شغنان به سکوتی گران رفت. گویا نه شورش بود، نه پادشاه گردش، نه داد و بیداد نوکران، نه گریزا گریز لشکریان محبت خان. انگار این همه بزنبگیرها محصول تموز تابستان بودند که با رسیدن نخستین روز تیرما دست از گریبان خلق باز داشتند. در علفزاران دروگشته سبزه دوباره قد می کشید. غله‌زاران در بین چمنستانها چون تنگه های بزرگ زرین می درخشیدند. درختانی از بار میوه آزاد شده قامت راست کرده از هوای سیرون پاییز نفس سبک می گرفتند. مردم خرمن می کوفت و اسباب خرسندی عید مهرگان را فراهم می آورد. آوازه بالشکر گران آمدن یوسف علی خان دروغ برآمد. شاه فراری با 150 ندیم و پیردار 5 روز بعد از وفات محبت خان نزدیک چاشتگاه به غلاغله و همهمه وارد پایتخت شد. دیوانبگی قاضی، سپهسالار آتزول و آقسخالان گرد و اطراف که به پیشواز شاه تا ویاد رفتند به دف و سرنای کاروان را به بحر پنجه در آورده جایگزین کردند. خرسندی و محفل آرایی زیب نداشت. به هر حال دشمن هم باشد، محبت خان برادر همتن یوسف علی خان بود و شاه شغنان. بجای بزم و خوشحالی دیوانبگی مراسم هفت شاهی در گذشته را تشکیل کرد. برابری به قلعه در آمدن یوسف علی خان خلیفه ها آیت خوانده در حق محبت خان دعا کردند. شاه نورسیده با چهره گرفته و طبع خیره بر تخت که در صحن حولی آماده کرده بودند به سلام اهل دربار نشست. اعیان و اشراف یک یک به علامت تعزیه دست او را بوسیده حرف تسلیت می گفتند و سر دستارخوان نشسته باج می خوردند و فاتحه خوانده می رفتند. ملکباز خانسالار دستارخوان را نظارت می کرد و قاضی و آتزول به قبول و گسیل مردم مشغول بودند. منظرشاه همراه 10 نوکر در پشت تخت راست ایستاده بر رفتار و گفتار آدمان گرد و اطراف دقت می دادند. روزی که یوسف علی خان قریب 6 سال انتظارش بود به نحو صورت گرفت که در تصورش نمی گنجید. تا در آمدن به خاک شغنان نیت داشت به شرف دوباره صاحب تاج شدن چنان بزم آسمان کف سامان دهد که دشمنانش دلکف شوند، ولی بعد اندیشید که باید سیاست را نگه دارد تا در دل کسی ذره گمان نافتد که در مسموم شدن برادرش کاری کرده باشد. بنابراین به بحر پنجه قاصد فرستاد که خرسندی برپا نکنند، برعکس به ماتم محبت خان بنشینند. اینک تخت شغنان زیر پای اوست، اما کجاست احساس ممنونیت و قناعتمندی؟ حتی لبخند زده نمی تواند. اهل دربار همگی در نظرش دشمن می تابند. فکر می کرد که اگر منظرشاه گرد با هیکل با صلابتش در پس تخت ایستاده نباشد، حتما کسی به تخت پشتش خنجر می زند. در مدت غایبی وی همه چیز تغییر یافته است. نه فقط آدمان بلکه طبیعت هم رنگ دیگر شده است. قلعه آوازدار بحر پنجه
جانب آسمان مغرور با وقار سر افراخته باشد هم انداوه هر جا ریخته نمودش را زشت گردانده است. محبت خان به ترمیمش یا بی توجه بوده است یا فرصت نیافته است، اما دیوار گرد قلعه را گردانده از نو بلندتر و محکمتر برداشتند. دروازه را هم نو و وسیع‌تر ساخته در پهلوی راستش برای پاسبانان خانه 2 طبقه راست کردند. طبقه دوم برای نظارت هم از جانب کوچه هم از جانب حولی طاق‌ها داشت. در طرف چپ صحن هم به درازی 200 قدم بینای نو قامت افراخته است که افسران و سربازان اقامت می‌کردند. خوب شد که این بی‌ترمالی ها به پای خود به قندوزشان گریختند. با ممنونیت از دل گذراند شاه. روند وطن خودشان را از افغان محافظت کنند. شاه قندوز دیگر در خواب شبش هم باج شغنان را نمی بیند. یوسف علی خان هنوز در فیض آباد نقشه کشیده بود که از قوم ملک بیگانه سپاه نکند. حکومت تا بلخ و تخارستان در دست جهاندار شاه بود و خطر هجوم به شغنان اساساً از بین رفته. برای محافظت او و عملدارانش از شغنان تا روشان 200 نوکر کافی است. اکثر دهقانان کشور هنر جنگ و مصاف نیز داشتند، زیرا پدر و بابایان از خردسالی آنها را بهادری می‌آموختند. غیر از این می‌دانست که هنگام هجوم بیگانگان شغنیان چطور متحد شده مردانوار می‌جنگند تا دشمن را شکست ندهند. از بهر همه گونه آرامش و ناز و نعمت می‌گذرند. شاه قریب 2 ساعت تعزیه و تسلیت قبول کرد و برخاست. من دم میگیرم، شما دوام دهید. منظرشاه تو با من باش. منظرشاه از پسش راه گرفت. قاضی خواست پیش در آمده راهنمایی کند، اما شاه اشاره کرد که از جایش نجنبد. تو و آتزول معرکه را نگاه دارید، راه بارگاه را خودم میابم. از این رفتار وی به خاطر دیوانبگی گرد تشویش نشسته باشد هم آن را به خستگیش ربط داد. از راه خسته شده آمده است، استراحت کردن میخواهد. ولی برابر وارد گشتن به بارگاه در رگ و پی یوسف علی خان آتش غیرت یک باره زبانه زد. گویا نه راه کوفته بود نه ماتمدار. اول دستها به پشت با گامهای ریزه ریزه 4 دیوار خانه را با دقت از نظر گذراند. بعد چند مراتبه به فرجه و حوصله آن را از سر و بر قدم زد. منظرشاه بار اول به حجره خاص شاهان شغنان، مکانی که در آن سرنوشت هزاران آدم و تقدیر مملکت حل می شد قدم می گذاشت. درازی و برش یک خیل تخمینا 10-12 قلاچ می آمد. بلندیش از 5 قلاچ بیشتر نبود. بار تیرچوب و وسها را 2 ستون بیدی کندکاری می برداشتند. روزن 4 طرفش یک قلاچی مابین سقف هوا را تازه و خانه را روشن نگاه می داشت. برای آنکه روشنی افزاید هر 4 دیوار را با چادر سفید پوشاندند. تخت شاه را درست مابین دیوار شرقی پشت بر آفتاب براب و رو جانب آفتاب نشین بالای صوفه نه آنقدر بلند جای داده اند. به درازی دیوار غربی هم صوفه وجود داشت. آن یقینا جای قبول مهمانان است، زیرا دستارخوان گسترده کرپچه و بالشت ها انداختند. میدان باقی مانده بارگاه از پایگاه قالین پوش عبارت بود. در سر ستونها 2 تایی ساکنه شناندند که از مشعلشان شبانه خانه روشن می شد. در پشت تخت صندوق کلان سیاه خطوط پهلویش زرد می خوابید. راست بر بالای آن به دیوار سوزنی کبودرنگ آویختند که نقش آفتاب شعله افشان داشت. شعله های زرد قفز کاکلان جنگله به طرف راست خمزده را می ماندند و دایره خورشید را چرخنده سبزفام زینت می داد. این گونه نقش را استاها در بشکگیج خانه حک می کردند. اما به چه وجه آن را بر سر تخت شاه شغنان آویختند برای منظرشاه عجایب نمود. حس کنجکاویش بالا گرفت و سکوت را شکست. شاه هم این سوزنی عجیب چی فضیلت دارد؟ یوسف علی خان چشم بر سوزنی با آرنجش به تخت تکیه زد و پاسخ داد. این سوزنی نه، درفش است.
درفش شغنان. منظرشاه را گویا برق زده باشد دقیقه شق شد. چی خیل درفش؟ همین خیل. شاه از ناآگاهی سپهسالار روح گرفت و با مراق گپش را دوام داد. شغنان هم به مثل هر کشور از قدیم درفش دارد. مردمش زیر همین درفش جنگ میکرد. وقتی که ملک مسلمان آباد و خاندان شاهان کافر آن نیز شد، درفش هم از یادها رفت. چی طور از یاد رفته است که منظرشاه پرسشش را به آخر نرسانده شاه سخنش را برید. بابایم شاهمنجی خان دلاور سپاه کفار روشان، شغنان، شاخدره، سوچان و غون را تارمار کرده صاحب عزت و آبروی کلان شد. آوازه اسلام پروری وی تا بلخ و بخارا و چین رسید. بعد از مرگ او پسرش قبادخان، نبیرهایش شاهونجی دیگر و قبادخان دیگر نیز خلق را بر دین حق نگاه می داشتند. ولی چون نوبت کلاهداری به امیربک رسید، از اولاد شمیران زن گرفت و تحت تأثیر خسورانش که ظاهراً مسلمان و باطناً مشرک بودند به کیش مجوسان گروید. برای آنکه از تاخت و تاز مسلمانان بدخشان و قندوز ایمن باشد، پایتخت را از شغنان به سوچان برد. آن زمان دربار در قلعه سرماچی بود. آن را ترک کرده قلعه استانبول سوچان را نشیمنگاه گرفت و بر گنبدش درفش شغنانیان را برافراشت. فقرا ضدیت نشان ندادند، برعکس خرسند شدند که کاکلزری اجدادیشان به دربار برگشت. کاکلزری یعنی چی؟ شغنی ها درفششان را همین طور می نامیدند. یقیناً به آن سبب که آفتاب کاکلدار دارد. برای این کار پسرش جلال الدین خان با وی دشمن گردید و از قوقند لشکر آورده پدرش را شکست داد و فرمود که قتلش کنند. جلال الدین خان اول همین قلعه مستحکم را ساخت و سپس دربار را از نو به شغنان کوچاند. اما برابر رفتن قوقندی ها در بلای خلق ماند. فقرای شاخدره و سوچان مجبورش کردند که کاکلزری را بر منار قلعه برافرازد. در این بین چند بارش گرفتند و برداشتند. عاقبت برای آنکه هم لعل به دست آید و هم یار نرنجد، پدرم عبدالرحیم خان آن را به دیوار پشت تخت آویخت و دل همه تسکین یافت. یوسف علی خان گپش را تمام کرد و با یک حرکت چابک گویا به اسب سوار می شده باشد خود را روی تخت گرفت. انگار استواری آن را سنجید که دو دستمانکش را قپیده پیش و قفا جنبید. سپس برخاست و در پهلوی منظرشاه که غرق تماشای درفش بود ایستاد و گفت: معلوم که پسندت افتاد. خیلی درفش نشانی دولتداری طولانی شاهم. آن را استفاده کنیم نمی شود؟ می شود، لیکن طرفدارش کم است. ما آن را به معرکه ها براریم، چشم مردم عادت می کند. عادت که کردند طرفدار می شوند. مردم کو چیزی نمی گوید، لیکن پیرانتان هنگامه برپا می سازند. پیران؟ ملاحظه کنان سر جنباند منظرشاه. آنها را نمی پرسیم. شاه به کتف منظرشاه تپ تپ زد و بلند خندید. کو همین گپت را در پیش فقیر بگو، چشمت را می کند. آواز یوسف علی خان آهنگ نارضایت گرفت. این خدازده ها نمی بودند در شغنان 100 سال پیش ترتیب جاری می شد. لیکن گپ یک پیر برای 1000-2000 بنه قانون است. به هر حال اگر اجازه دهی در روشان چنین درفش می سازم. شاه ریشش را قبضه کنان جواب داد: من اجازه دادم، اما تو باید زیرک باشی. بین که برای یک پرچه بیجان بیهوده دشمن پیدا نکنی. واقعا درست پس بر روشان حرکت کن و حکومت را به دست گیر. من در مدت 1 ماه کار شغنان را درست کرده بعد به نزدت می آیم. قبادخان کجاست شاهم؟ وی با زنش هفته پس به شغنان می آید. بعد خودم بر روشان برده حاکم تعیین می کنم. اما کار را از تو می پرسم، نه از قباد. خودت می دانی که نو به 16 قدم می گذارد و عقل حکمرانی ندارد. منظرشاه که چنین مهربانی را چشمدار نبود متأثر گشت. شاهم، من سگبانت را اینقدر جاه و جلال بخشیدی، تصدق. من تو را برادر گرفتم. به خودت چون به خودم باور دارم. به دشمنانمان رحم نکن.
حالا که زور در بازو داری سرشان را بکوب و چشم فقرا را بترسان. شرط اول دولتداری همین است. سیاه برداری. سیاه برداری نهایت سیر آدم گذشت. یک روز پیش همسایه ها گوسفندی کشته شب گوشتش را برای شوربا ریزه کردند. شب نیم شد که در تردد پختن افتادند. صبح بر وقت خلیفه و ملا خشال آمده پس از ادای نماز یکجایه به قبول تعزیه‌گران آماده شدند. با سر کشیدن نورهای نخستین خورشید از پس کوههای سر به افلاک خاروق خانه جهانگیر شهید پر از آدم گشت. میرزا عزیز و پسر عمه‌اش پردیل که یگانه خویشاوند نزدیکش بود در واگزنخ و عزیزما در صوفه تنور نشسته ناموسداری میکردند. گلپاچای پهلوان پاکوب و کوزچه به دست در آمد و گفت: سترخت سوزانید که وقت موسرگیری رسید. پردیلشاه اول تو سرت را نم بزن. زنان سترخت درداندند. گلپاچای چالاک موی سر پردیل و میرزا عزیز را تراشید و خلیفه دعا کرد. حق و همسایه ها، خویشان دور و نزدیک، دوستان و همسلاحان پهلوان قهرمان، هر کسی چیزی در دست، یکی گزوار، دیگری کلقند یا نبات، سیومی کوزه روغن، چهارمی رومال، پنجمی یکتک و غیره خانه در آمده به صاحب خانه می دادند و چیز خورده نخورده به آدمان نوآمده جای خالی می کردند. گاه خلیفه، گاه ملا خشال آیت خوانده مردم را می گسیلاندند. غم گم کردن بابایی که به خراج یک مملکت می ارزید در قلب میرزا عزیز ذره سبک نمی گشت. چهره نورانی پیکر بزرگ و توانمندش دقیقه از پیش نظر جوان دور نمی شد. گاهی که شبح وی از کدام کنج فضا سبک پرواز کرده در پیش چشمانش برقی زده ناپدید می شد، دل میرزا عزیز دمی از تپش می ماند و غصه شدید گلویش را می فشرد. به فشار اندوه و درد طاقت نآورده یک روز پس از سیاه برداری از گلپاچا و پردیل خواست که با وی به سر گور بابایش روند. گلپاچا راضی شد و مصلحت داد که ملا خشال را هم با خود بگیرند. گور جهانگیر مابین قبرهای شهیدان همنبردش واقع بود. ملا خشال تبارک خواند و پردیل تکبیر گفت. میرزا عزیز در سر قبر بابایش زانو زده بی صدا شش قطار اشک ریخت. پس از انجام دعا ملا خشال دلیلک به دستش داد و گفت: به طاقچه گذار. آخان دلیلک در گیران. میرزا عزیز آن را با احتیاط به طاقچه قبر گذاشت و چشم به شعله خیره رقصان آن مستغرق یاد بابایش گشت. پردیل و ملا خشال به گور همسفران آخرت قهرمان شغنان زمین یک یک دلیلک گذاشته بالای سنگها نشستند. این اثنا کسی با آواز دغلش سکوت منزل خاموشان را شکست. برخیزید! زیارت کنندگان قفا نگریسته دو مرد با کمان و شمشیر مسلح را دیدند. ملا خشال پرسید: شما کیستید و به ما چی کار دارید؟ نمی بینی که نوکریم. گلپاچا کیست؟ دوغ زد آنی که سله تنک و یکتک و تنبانهای فراخ داشت. گلپاچا از جا بلند شد. من. رفتیم. کجا؟ پرسید با حیرت گلپاچا. به قلعه. من در قلعه کار ندارم اندوار. نوکر دویم مرد حضرب رغزپوش پکالدار پیش گذشت و از بازوی گلپاچا داشت. کار نداشته باشی پیدا میکنیم. پیش درآ. ملا خشال دید که جنجال ناگزیر است، به میان درآمد. السلام علیکم برادران. شما به این کس اول مقصدتان را فهمانید که از وی چی میخواهید. وی متهم نباشد که بردارید و ببرید. آشنا تو گلپاچا نباشی چه خطی میشوی؟ سله‌دار دوغزنان به آخان نزدیک شد. ما امر داریم که این مردک را به بحر پنجه بریم. کی امر داده است؟ پرسیدند ملا خشال و گلپاچا به یک آواز.
شما با این چی کار دارید؟ امر دادن اجرا کنید و سلام. گلپاچا احساس خطر کرده گفت نباشد به قلعه برگردید و فهمید که امر را کی و برای چی داده است. نوکران دقیقه گران به هم نگاه کردند و سپس دو دسته به او چسبیدند. گلپاچای پلنگ چنگال از گردن دویشان قپیده کله به کله زدن گرفت. سرده جان خدایی! گلپاچا فشار پنجه هایش را سست کرد که نوکر سله‌دار از پایش کشیده به زمین غلطاند و به سینه اش سوار شد. پردل و میرزا عزیز دیدند که وقتی دخالتشان رسید اول سله‌دار و از پس او رغزپوش را از بازوانشان داشته به نشیبی هوا دادند. سله و تاقی و کمانهایشان به هر سو پریشان افتادند. زخمدار و خونالود به همواری رسم نرسم جانشان را گرفته افتان و خیزان جانب قلعه شتافتند. میرزا عزیز و یارانش این منظره مضحک را تماشا کنان لحظه غم و اندوه را هم از یاد برده با ذوق خندیدند. نخواد یوسف علی خان همراه و روش برادرش را پیش گرفته باشد؟ بدون مراجعت به کسی اظهار حیرت کرد گلپاچا. اسیان ما بر ضد برادرش بود. آشکارا هم نباشد گویا برای از محبت خان کشیده به وی دادن حکومت یاری کردیم. دل و نیت این شاهان را خداوند خودش نداند. ما بندگان خاکی 1000 سال هم زندگی کنیم دانسته نمیتوانیم. گفت ملا خشال باز بلای خیزاندنی است. بلا خیزاند ما هم آرام نمیستیم. به گپ همراه شد میرزا عزیز. سپاه داریم، قلعه را یک بار گرفتیم باز میگیریم. گاو به یک گاورانه پی قطعاً کور نشده خونخواران خودمان گریبانگیر شدند. افسوسخوران کف به هم زد پردل. آنها وضعیت را به محاکمه گرفته رهبره اشیای افتاده نوکران را غنداشته به خانه برگشتند. بیگه روز برابر نشستن آفتاب سوار به خانه میرزا عزیز سر زد. وی پس از سلام به لحن روشانی گفت پس از ساعت شاه به خانه اتان سیاه برداری می آید. از شنیدن این خبر خون در بدن میرزا عزیز کرخ شد. شاه یوسف علی خان؟ ناباورانه قریب به یک آواز پرسیدند میرزا عزیز و پردل. آره خود شاه یوسف علی خان. تصدیق کرد سوار و جانب در قدم زد. شما آماده باشید، من در روی حولی به پاسبانی می ایستم. میرزا عزیز با مادرش به مصلحت نشست. قرار بر این شد که برای دعا خواندن خلیفه و برای خدمت کردن چند همسایه نزدیک را دعوت کنند. به این مقصد میرزا عزیز و پردل از خانه برآمدند. برای آنکه قاصد